بدگمانی نوشته ریچارد لویس. جمع زیادی از مردم در بنسویل اعتقاد داشتند کورا اسپینلر زیبا قاتل است. آنها می‌اندیشیدند او با سبق نیت شوهرش فرد را کشته است. البته دلیلی بر این مدعا وجود نداشت. در واقع هیچ اتهامی مبنی بر جنایت به او وارد نشده و هیچ کس به طور علنی متهمش نکرده بود. حتی انگیزه مشخصی در اسناد به چشم نمیخورد. حقیقت این بود که مرحوم فرد اسپینلر بیمه عمر $10,000 داشت. اما تقریبا همه بیمه عمر دارند، نه؟ خود کورا هم ورقه بیمه‌ای به همان مبلغ داشت. در ضمن هر کس دیر یا زود به دلایلی میمیرد. اینطور نیست؟ در هر حال فرد پیر از کار دائمش و شغل دومی که داشت سالانه حدود $10,000 به خانه می آورد. پس چرا باید از شرش خلاص شد؟ چرا باید اردک را به خاطر یک تخم طلایی کشت و به این ترتیب ناگهان عامل بالقوه را از میان برداشت؟ این باور کردنی نیست، هست؟ ظاهرا فرد از مصرف بیش از اندازه قرص خواب‌آور مرده بود. با توجه به اینکه 2 جا کار میکرد، عموما شبها سخت میخوابید و در نتیجه با مصرف قرص خواب‌آور به طبیعت کمک قابل توجهی در از پا درآوردن خود کرده بود. او همیشه خسته از رمق افتادی و در هم کوفته مینمود. می‌دانید که حتی مصرف معمول این دارو هنگام خستگی وی میتوانست برای منظور یا این نیرنگ کافی باشد. کورا 2 یا 3 سال به طور پاره وقت در داروخانه سیم بنسلی کار کرد. البته در طول مدت با کتاب‌های داروسازی گوناگونی که در قفسه‌ها قرار داشت و ویژگی‌های درمانی خوب یا بد داروها آشنا شده بود. وقتی فرد به قرصی نیاز داشت برایش می آورد. با توجه به اینکه او در داروخانه آن هم در تنها داروخانه شهر کار می کرد، این مسئله کاملا بدیهی به نظر می رسید. هنگامی که شایعه پراکنی ادامه یافت، بن رابرتس کلانتر شهر گفت اما نمیتونید هر بار که زن یا شوهری میمیرد کالبد شکافی و مردم را دستگیر کنید. این کار سایه تقصیر را بر سر هر کسی که عزیزی را تصادفاً از دست می‌دهد می‌اندازد و این شرایط غیر قابل تحمل است. به هر حال در این مورد انگیزه چه بوده است؟ با این حال در شهر کوچکی چون بنسویل به اندازه تعداد مردم ذهن بدگمان وجود دارد. نمیدانم چرا اینطور است، اما به نظر می رسد برخی از این که موضوع وحشت‌آوری داشته باشند تا در مورد آن صحبت کنند خوشنود می شوند. و به نظر می رسد هرگاه که بتوانند لذت غریبی از تحقیر کردن دیگران می برند. بدین ترتیب این اعتقاد که کورا قاتل است پابرجا ماند. او شوهرش را با انگیزه یا بدون انگیزه به قتل رسانده بود. آنگاه اندکی بیش از 1 سال پس از مرگ فرد، هنگامی که کورا ناگهان موقعیت خود را تثبیت و با رئیسش سیم بنسلی صاحب داروخانه و یکی از بازرگانان سرشناس شهر ازدواج کرد، بدگمانی استحکام بیشتری یافت. انگیزه به وجود آمده بود، درست مانند جلوه بینی روی صورت. کلانتر رابرتس که کمی متغیر شده بود چنین استدلال می‌کرد که ازدواج آنها کاملا بدیهی است. با توجه به اینکه کورا در آن داروخانه کار می‌کرد، آنها مدت‌ها همدیگر را می‌شناختند. سیم همسرش را 2 یا 3 سال پیش از دست داده بود و تنها زندگی می‌کرد. اینطور نیست؟ همه به همسر نیاز دارند. او هم همینطور، نه؟ خب پس قضیه تمام است. بله، سیم همسرش را از دست داده بود. بسیار خوب. او به علت نوعی بیماری که دکتر برونسون نتوانسته بود به موقع تشخیص دهد درگذشته بود. شکی نیست که دکتر برونسون به اندازه کافی کوشید تا نجاتش دهد. وی نسخه‌های متفاوتی را امتحان کرد که خود سیم بنسلی، داروفروشی با جواز کسب به ثبت رسیده میپیچید. با وجود این تلاش‌هایش نتیجه مطلوبی به بار نیاورد و آنگاه دیگر کاری نمیشد کرد مگر آنکه روی جواز دفن بنویسند
مرگ به علل طبیعی. کورا بلافاصله پس از ازدواج با سیم از کار کردن در داروخانه دست کشید و تلاش کرد خانه گرم و راحت برای همسر تازه‌اش فراهم آورد. به نظر می رسید زندگی آن دو کاملا بر وفق مراد باشد. سیم نیز دستیار پاره وقت دیگری برای داروخانه استخدام کرد. دختری زیبا در عنفوان جوانی. مردم از اینکه می‌دیدند پس از فاجعه پیشین اوضاع موافق میل سیم شده است تقریبا خوشنود بودند. پس از چند سال تنهایی او مستحق داشتن زندگی مشترک و خانوادگی بود، نه؟ با این حال برخی از مردم هنوز به کورا شک داشتند. بر سر او همچنان سایه ابری وجود داشت. همانطور که قبلا گفتم در شهر کوچیکی چون بنسویل تقریباً به تعداد مردم ذهن بدگمان وجود دارد. البته هیچ کس آشکارا چیزی نمی گفت، اما شایعی وجود داشت. آیا کورا دیر یا زود آنچه را که بر سر شوهر اولش فرد آورده بود در مورد سیم هم انجام میداد؟ بله، میشد این را گوشی و کنار شنید. نمیدانم کورا هم این چیزها را میشنید یا نه. اما اگر میشنید به روی خودش نمی آورد. او فقط به فراهم کردن خانه راحت برای سیم و هر کار دیگری که بتواند او را خوشحال کند می‌پرداخت تا آنکه بیمار شد. فوراً دکتر برونسون را خبر کردند و او در نهایت تشخیص داد که کورا به همان بیماری مبتلا شده که باعث مرگ همسر اول سیم شده بود. طبعا همه برای سیم متاسف شدند و هر کاری که از دستشان برمی آمد برایش انجام دادند. دکتر برونسون چند نسخه تازه دیگر نوشت تا سیم آنها را بپیچد. اما فکر می کنم گاهی اتفاق اینطور پیش می آید. دیگر کاری نبود که دکتر برونسون انجام دهد جز آنکه در جواز دفن بنویسد مرگ کورا به علل طبیعی بوده است. البته تحمل این حادثه برای سیم تا حدودی سخت بود و او برای مدتی از نظر روحی ضربه دید. اینکه حق بیمه همسر اول سیم و کورا به اضافه $10,000 که کورا از حق بیمه فرد گرفته بود به همراه مبالغی اینجا و آنجا سیم رسیده بود حقیقت داشت، اما قطعاً این مبلغ برای جبران تمام مصیبت‌هایی که از سر گذرانده هیچ بود، نه؟ حالا شاید سیم روزهای بهتری را پیش رو داشته باشد. دست کم همه اینطور امید دارند. به نظر می رسد همسر سومش دختر جوان زیبایی که کار پاره وقت کورا را در داروخانه گرفته بود تمام تلاشش را می کند تا او را خوشحال نگه دارد و به او زندگی راحتی ببخشد. سیم نیز دستیار پاره وقت دیگری برای مغازه پیدا کرده. دختری مو قرمز که تازه دبیرستان را تمام کرده است. بله، به نظر می رسد اوضاع کاملا بر وفق مراد است. گرچه همه هنوز درباره کورا حرف می زنند. خب می دانید وقتی گمان بد در شهر کوچیکی چون بنسویل پا می گیرد چه می شود؟